یک قاشق کوچیک از فرفری هم توش شکر میزنید و یک فرفری رو میتونید شیرین کنید و سلام بر دوستان عزیز و گرامی، به کانال مجکوک خوش آمدید. مجید رضا هستم و میخوام امروز یک دو ریختنی که همه از اون غافلیم بگم که چه خواصی داره و از اون استفاده کنیم. این دو ریختنی بسیار پرخاصیت. هسته خرما، بله هسته خرما، واقعا همه ما فقط اینو دور می‌ریزیم، اما یک ماده بسیار پرخاصیت این که قسمتی از خواص اونو بهتون گوشزد میکنم. شما خودتون میتونین برین و از منابع مختلف اینو جستجو کنید و ببینید که چه خواص جالبی داره. هسته خرما جوشاندش میتونه برای خرد کردن سنگ کلیه و مثانه و صفرا مفید باشه. قند خون رو کنترل میکنه، سیستم ایمنی بدن رو بهبود میده، دردهای موضعی رو تسکین میده، سمزدایی میکنه از بدن، عملکرد کلیه ها رو بهتر میکنه، باعث کاهش وزن میشه و بسیاری خواص مفید دیگه که شما میتونید از اونها اطلاع پیدا کنید. اما در بین تمام این خواص جالبی که برای هسته خرما بیان شد، حتما مضراتی هم خواهد داشت و اون اینه که چون یک ماده است که مزاج گرم داره، برای افرادی که گرم مزاجن باعث ناراحتی‌های پوستی و خارش و همچنین باعث قرمز شدن پوست ممکنه بشه و همچنین برای خانوم‌های باردار باعث انقباض رحمی میشه و میتونه خطرناک باشه. پس این دو گروه باید در مصرف این ماده احتیاط کنن. خب برای این کار ما هسته خرما رو ابتدا میشوریم، وقتی شستیم چند روز خیس میکنیم، وقتی که چند روز خیس کردیم میذاریم خشک بشه و در آفتاب یه مدتی بمونه تا رطوبت خودش رو مقداری از دست بده. بعد میاریم و اونو روی شعله در یک مایتابه تفت میدیم. وقتی که تفت دادیم و به اندازه کافی تفت خورد و دانه ها شکننده شد، میتونیم پودرش کنیم در دستگاه های آسیاب کوچک خانگی یا به وسیله دستگاه های صنعتی که توی عطاریا معمولا موجود هست که دستگاه قوی تری هست اونها و بهتر پودر میکنه، آسیاب میکنه اینا رو و میتونید از آسیاب شدهش استفاده کنید به عنوان قهوه. خب قهوه درست کردن که کار ساده است، همه ما بلدیم و میتونیم با استفاده از یک قوری، یک قاشق غذاخوری رو داخل قوری آب جوش که حدود 250 سی سی تا 300 سی سی آب ریختیم بذاریم و چند دقیقه بجوشونیم و با مقدار کمی شکر شیرین کنیم یا با عسل شیرین کنیم که ذکر کنم خدمت شما که عسل باعث جذب بهتر مواد مغذی داخل مواد دارویی میشه که اینم در واقع یک ماده دارویی هست و میتونه هم شیرین کننده باشه و هم خواص اون رو بهتر کنه. البته افراد دیابتی باید در مصرف مواد شیرین مثل عسل و همچنین سایر میوه‌ای که شیرین هست احتیاط رو داشته باشن. خب میریم که این هسته ها رو با هم دیگه تفت بدیم و تبدیل کنیم به قهوه. خب عزیزان میبینید که این هسته ها رو داخل مایتابه ریختم، شعله هم زیرش روشنه و باید اینو تا زمانی که رنگش تیره شد و رنگی مطلوب پیدا کرد اینو ما تفت بدیم، حوصله کنید. خب حدود 10 دقیقه که تفت دادم این شکلی شده، از سر صداشون در اومد. این به خاطره که ما خیس کرده بودیم داخلش رطوبت هست و این رطوبت باعث ترکیدن
این هسته ها میشه. خب همینقدر کافیه تفت دادن و ما حرارت رو خاموش میکنیم و میذاریم سرد بشه و بعد آسیابش میکنیم. این هسته های تفت داده رو ببینید با دست شکسته میشه. وقتی با دست شکسته شد دیگه کافیه. بعد میریزم توی این دستگاه آسیاب و آسیابش میکنم. برای آسیاب کردنم که خودتون میدونید که دستگاه آسیاب رو نباید بیش از 10 تا 15 ثانیه ازش استفاده کنیم. باید حتما خاموش کنیم تا موتورش نسوزه. خب بعد از اینکه اینو پودر کردیم الک میکنیم. از یک الک ریز رد میکنیم تا کاملا نرم بشه، درشتیاش جدا بشه. دوستان عزیزی که این کار براشون سخته یا نمیتونن، قهوه آماده این در عطاریا موجود هست، میتونن از عطاریا تهیه کنن و خواصش هم که از همون عطاریا بپرسین، به احتمال زیاد همشون اطلاع دارن. خب بقیهش میتونیم باز مجدد بریزیم توی آسیاب و یه دور دیگه بچرخونید تا خورد بشه که ما فعلا نیازی نمیبینیم. حالا از این قهوه یه قاشق غذاخوری میریزیم داخل قوری و آب اضافه میکنیم. برای یک قاشق غذاخوری 1.5 لیوان فرانسوی توی این قوری آب ریختم. حالا روی حرارت میذارم، روی شعله پخش کن تا آرام حدود 5 تا 10 دقیقه بجوشه، بعد قابل استفاده است دیگه. خب دوستان عزیز، حالا این قهوه آماده شد و استفاده میکنیم. توی استکان میریزیم و نوش جان میکنیم. کسانی که به کافئین حساسیت دارن این قهوه کافئین نداره. خب یک قاشق کوچیک از چایخوری هم توش شکر میزیم یا به دلخواه خودتون اینو میتونید شیرین کنید و نوش جان کنید. ممنون که نگاهتون رو به من هدیه کردین. شاد و موفق و پیروز باشید. خدا نگهدارتون تا ویدیو بعدی. واقعا قهوه است. قهوه تلخ.